در این قسمت برنامه مهمان عزیزی دعوت کردیم، خانم مرضیه بخشی که کارشناس آموزه‌های دینی هستند و روی موضوع تعاون و همکاری از دیدگاه و آموزه‌های دینی هم روشان صحبت می‌کنیم که این تعاون و همکاری نظر به دین اسلام چه سفارش هایی در این مورد کرده هم روشان بیشتر صحبت می‌کنیم. خانم بخشی سلام، صبح زیبایتان بخیر. سلام علیکم خدمت شما خواهرای عزیز و همچنان سلام خواست دارم خدمت بینندگان نهایت عزیز. انشاءالله که صبح خوب را آغاز کرده باشن، در خدمت هستیم. سلامت باشین. قربان شما، سلامت باشین خانم بخشی عزیز. بعد از فرصت ها دیگه امروز شما را، مدت طولانی شما را امروز در برنامه خود داریم، نهایت خرسند هستیم. تشکر از این که قبول زحمت کردین و حضور پیدا کردین در برنامه ما. موضوعی که انتخاب کردیم تعاون و همکاری هست، یک از موضوعات مهم و اینکه نیاز هست که هر کدام ما نسبت به فامیل، اعضای جامعه، خانواده و سایر افراد اشخاصی که حالا در دوروبر ما هست، این حس تعاون و همکاری را داشته باشیم. اما خوب هست که در قدم نخست بیایم خود روی واژه کمک و همکاری و تعاون، این که چه چیزی هست و چه معنا میدهد. تشکر خانم اسکازیان عزیز. تعاون و همکاری یعنی یک از فضایل مهم اخلاقی هست، یعنی مربوط علم اخلاق میشه و یک از اصل و اصول های مهم علم اخلاق هست و خود تعاون به معنای یاری رساندن همدیگر و یا این که یاری رساندن دیگری، بله، به این معنا و مفهوم در علم اخلاق آمده است و ارزش و جایگاه خاص را در دین اسلام داره. که ما در مورد تعاون آیه از قرآن داریم، سوره مائده آیه 2، که آمده خود کلمه تعاون را به شکل صیغه امر آورده که خود صیغه امر در قرآن دلالت بر این میکنه که این امر بسیار مهم است، مثلا و وجوب را میرسانه، تاکید میرسانه، مهم بودن را میرسانه. که در اینجا داریم که خداوند فرموده که امر کرده که همکاری بکنین همدیگر را به کارهای نیک، به پرهیزگاری، نه بر کارهای زشت و ناروا. و همچنان روایت های خیلی زیاد هم در این مورد هست که تعاون را، جایگاه و اهمیتش را برای ما و شما روشن میکنن. بله بله، بسیار عالی. قسمی که میگن و تعاون و علی البر و تقوا، خانم بخشی عزیز، تعاون در زندگی روزمره ما چه اهمیتی برخوردار است؟ تعاون در زندگی روزمره ما و شما، زندگی ما و شما یا فردی است یا اجتماعی است، یعنی دو بخش داره کلا، بسیار نقش اساسی رو داره. همونطور که در ابتدا گفته شد که سوره مائده آیه 2 شما قرائت کردن آیه را که وجوب و تاکید میرسان، ای از اهمیت موضوع، از اهمیت تعاون هست که خداوند آورده در قرآن به شکل امر بیان کرده. و ما و شما ایرا هم در زندگی شخصی از بزرگان دین بسیار بروشنی میتونیم به وضوع میبینیم که آنها چقدر با همدیگر در خانه، با فامیل چقدر تعاون و همکاری داشتن و همچنان در بیرون. در خانواده شخص خود پیامبر اعظم صلی الله علیه و سلم وقتی که خانه دخترشان حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها میرن، میبینه که دخترش با آسیاب غله را آسیاب میکنه و حضرت علی در خانه نشسته. پیامبر میفرمایه کی خسته تر است؟ حضرت علی میفرمایه که فاطمه زهرا چون آسیاب میکنه غله را. پیامبر امر میکنه به دخترش شما برخیزین، خسته شدین که من آسیاب کنم و خودش ادامه میده آسیاب غله را. پس ببینین چقدر مهم هست شخصی با اون بزرگی، یه رهبر یک دین میایه با ما و شما درس میده که همکاری در خانه ننگ نیسته، چقدر مهم است. و همچنان روایت های بسیار متعدد در این زمینه هست که پیامبر گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم میفرماید که کسی که یک ساعت در خانه با همسرش همکاری بکنه از هزار حج و عمره برتر هست. و کسی که در خانه با فامیلش همکاری بکنه در کارهای خانه برابر است ثوابش با تمام شهدا، اسمش با شهدا نوشته میشه.
و همچنان آمده که کسی که یک ساعت در خانه همکار باشه با خانومش فکر کن که 1000 حج را اجرا کرده. یعنی اینا رو همش که 1000 حج هست و ثوابش با شهدا هست، ثواب صابرین برای زو شخص کمک کننده با فامیل داده میشه، تمام زینا ای رو با ما میرسانه که تعاون و همکاری خیلی مهم است در خانه. پیامت های خیلی نیک داره، الفت و انس میاره و فضای خانه را صمیمیت فضای خانه به وجود میاره و یک خانواده سالم به وجود میاره و استحکام میبخشه بنیاد خانواده را. بله دقیقا خانم بخشی عزیز به نکات خیلی خوبی اشاره کردن و این که یکی از موضوعاتی که خیلی مهم هست همین هم هست که باید در خانه کارهای خانه و اموراتی که در خانه انجام میشه حالا ای بر نگرده وی که ای کار خانم هست و ای کار آقا هست، همه با هم دیگر به یک نوع همکاری داشته باشن که شما هم یاد کردین که این همکاری و تعاون هر چقدر بیشتر باشه به همون میزان عشق، محبت و صمیمیت را هم در خانه پایه گذاری میکنن، مستحکم میزازه و او عشق و محبت هم بیشتر میشه. اگر روی این موضوع هم صحبت داشته باشین، این حالا افراد اشخاصی که در خانه این حس همکاری را نسبت به همدیگر دارن، در بیرون از جامعه، در بیرون از خانه باید این حس همکاری چگونه باشه؟ بله خانم اسباجان عزیز، در بیرون از خانه هم ما همونطور که تمام ما و شما نیاز به الگو داریم و الگو باید کاملتر از خود ما باشه. بله. و وقتی زندگی بزرگان دینی خود را ما و شما مطالعه میکنیم، همونطور که مطالعه کردیم بیان شد شمه از رفتارهای زنار در خانه ما و شما بیان کردیم، اونم رقم همه بزرگا در بیرون از فضای خانه همچنان به تعاون و همکاری خودشان عملی کار کردن، سیره عملی از اونا در تاریخ هسته و همچنان برای ما و شما بیاناتی داره در قسمت همکاری، همدلی، همسویی که در جامعه باید همسو باشیم، همدل باشیم. حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم شخصی نبود که پیش پیامبر مراجعه بکنه و حاجتش برآورده نشه. و همچنان بیاناتی دارن که خود پیامبر گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم میفرماید کسی که بیاید همدل باشه با مردم و کمک بکند به مردم مثل این است که یک ماه روزه گرفته باشه و اعتکاف کرده باشه. و بهتر است، در حدیث دیگر داریم که حتی بهتر است که بهتر از یک ماه عبادت و اعتکاف هست خود تعاون و همکاری بهتر گفته. و همچنان از حضرت علی علیه السلام روایت هست که کسی که بیاید یکی از مشکل مؤمن را، یک مشکل از مؤمنین را برطرف بکنه، اینه ایتور فکر کن که تمام عمرش را عبادت کرده است. تمام عمر عبادت کردن واقعا گوی سختی هست و بسیار تلاش و کوشش کار داره که با یک همکاری که ما بیاییم از برادر مؤمن ما را، از خواهر مؤمن ما را، از همکار خوده، از همسنفی خوده در جامعه برطرف بکنیم، یک مشکلش را تو فکر کن که اینمی یک مشکل از او حل شد، ما تمام عمر ما در عبادت سپری شده و ثواب یک عمر عبادت را خداوند برای کسی که مشکل از مؤمن را رفع کنه برایش میده. بسیار علی خانم بخش عزیز، با نکات بسیار خوب اشاره کردین. شما دلا بالای صحبتاتون از آثار شد کردین، چه آثارهای دنیاوی میتونه برای یک فرد داشته باشه؟ خود تعاون آثار فردی، اجتماعی، اخروی را در دنبال داره و همونطور که ما شما میبینیم کسی که همکار است با مردم ده. اولین پاداش و اثر آثارش است که روز خودش اگر دستش بند باشه جایی مردم به کمکش میشتابد و چون انسان یک موجود اجتماعی هست بیخواه نخواه کارهایش، نیازهایش به تنهایی نمیتونه رفع بکنه و اگر میخواه حاجتهایش رفع شد و مشکلاتش رفع شد باید با دیگر را همکار باشه. بله. و این اولین آثارش بود که یعنی مشکلات خودش روزی حل میشه. و دیگر از آثاری هسته که نزد خداوند محبوب میشه کسی که برای مردم خدمت بکنه و همکاری بکنه با مردم، با خانوادش، در واقع همونطور که نزد مردم محبوب هسته
از جایگاه خاصی برخوردار هستن، از الله هم از جایگاه خاصی برخوردار هسته. و ما روایت داریم که بخشنده ترین کسی هسته که با مردم کمک کرده باشه، اون نزد خدا محبوب ترین از خلایق خداوند هسته. بله، به عنوان جنبندی این بحث ما خانم بخشی عزیز، میخوایم یک جنبندی از این موضوع داشته باشیم و از همه مهمتر این که این تعاون و همکاری را چگونه میتونیم در خانه و بیرون از خانه حفظ بکنیم. بله، تعاون البته وقتی ما میتونیم که همکار باشیم با مردم و در فامیل خود که آگاهی داشته باشیم. در قسمت اول آگاهی خود شخص خیلی مهم هست. ما خیلی ها رو میبینیم که چون آگاهی ندارد و یا ای که امی تعاون و همکاری برایش واضح نشده، میبینیم که حسادت ها است. خود حسادت سبب میشه که انسان بیایه از همکاری و از اینا دوری بکنه و چشم پوشی بکنه. پس اولین راهی که ما میتونیم تعاون و همکاری را حفظ بکنیم یه است که آگاهی خودمون داشته باشیم نسبت به عمل تعاون که امروز ما شما نمی برنامه یک داشتیم دیدیم شنیدیم که تعاون در اسلام جایگاه خاص برخوردار است، اما آیه قرآن خاص برایش آمده و همچنان روایات داشتیم در مورد تعاون و همچنان از فضیلتش گفته شد. و دیگر اینه که به خاطر که انسان هم در دنیا آقایی بکنه و هم در آخرت پیش خداوند محبوب واقع شود، خوب است که تعاون را همیشه وقت ما شما حفظ داشته باشیم. بله، بسیار عالی. خیلی تشکر خانم بخشی عزیز از این که حضور پیدا کردین در برنامه ما، صحبت های ارزشمند شما استفاده کردین. تشکر میکنم شما، همچنان خیلی خرسند هستم که امروز با شما بودم. قربان شما، سلامت باشین. تشکر.